اگر شاه الگوی تریدینگ رو بلد نیستی لطفاً ترید نکن. دوستان، همکاران، تریدرهای عزیز، سلام، امیدوارم روزگارتون خوش باشه. امروز میخوایم با استفاده از الگوی تریدینگ و شاه الگوی تریدینگ تشخیص بدیم که روند بازار به کدوم سمته. این الگو به ما کمک میکنه که برای آینده بازار تصمیم بگیریم، برای آینده پوزیشنامون تصمیم بگیریم چگونه باید ورود کنیم به پوزیشن و در چه جهتی. این خیلی مهمه. یکی از معضلات، یکی از مشکلات تریدرهایی که الان در بازار فعالیت دارن تشخیص روند بازاره. ما اگر فیلم های قبلی کانال دیده باشین بهتون گفته بودم که بازار اینطوری حرکت میکنه که حالا اینجا یه فلگ میزنه. ما الان البته این تایم فریم دیلیه، من دارم اینو خیلی بزرگ کشیدم، این فاصله ها خیلی زیاده، ولی شما به تایم فریم فعلا فکر نکنید، به شکل الگو فکر کنید که چه اتفاقی میخواد بیفته. با توجه به این که الان ما در این نقطه قرار گرفتیم، در اصل اینجاییم، کاری فعلا نداریم که چقدر میخواد بره بالا چقدر میخواد بیاد پایین، ولی اگه یه مقایسه خیلی کوچیک با انجام بدیم میبینیم که از اینجا بازار خواهد ریخت و بعد دوباره یه همچین چیزی خواهیم داشت. الان ما باید بگیم روند بازار چجوریه، باید بگیم بالا صعودیه یا نزولیه. اگر کل این خارج از بحث تایم فریم، اگر کل این موضوع رو بخوایم ببینیم، یعنی بگیم از اینجا تا اینجا میخواد بازار حرکت کنه، خب مسلما میگیم بازار صعودیه. خب الان تصمیم چیه؟ باید پوزیشن بای بگیریم یا باید پوزیشن سل بگیریم؟ اولین چیزی که ما برامون خیلی مهمه اینه که باید بدونیم که کجای الگو قرار داریم. باید ببینیم که از الان که میخوایم وارد پوزیشن بشیم در چه سمتی و کجای این الگو وارد بشیم که برامون قابل پذیرش باشه اون پوزیشنی که میگیریم. خیلی خوب، ما اومدیم مقایسه کردیم که اینجای الگو با اینجا برابری میکنه، ولی خب در جهت بازار که بخوایم صحبت بکنیم بازار در صعودیه دیگه. ولی آیا اگر اینجا ما در جهت بازار بخوایم وارد پوزیشن لانگ بشیم آیا سود میکنیم؟ خیر، مسلما خیر، به خاطر اینکه این بازار درسته که مقصد اصلیش اینجاست ولی ما یه ریزش هم داریم دیگه. پس باید اینجوری بازار رو در نظر بگیریم که تشخیص ما علاوه بر اینکه کجای الگو هستیم باید ببینیم که در چه تایم فریمی هم باید پوزیشن بگیریم. من بحث اینو ندارم که این در چه تایم فریمی هست. اصلا فرض کنین این تایم فریم 1 دقیقه است، 5 دقیقه است، این الگویی که الان تشکیل شده. ما باید چجوری وارد پوزیشن بشیم؟ این گونه است که میایم با الگوی خودمون اینو مقایسه میکنیم ببینیم کجای الگومون است. خب ما هنوز میبینیم که خب اینجاییم دیگه، این اینجاست، چون قسمت اول انجام شده، قسمت دوم هم در حال انجام شدنی که اینجا میشه. خب پس ما یه فاصله انقدری هم از اینجا تا اینجا داریم دیگه. باید چجوری وارد بشیم؟ همیشه ما باید در جهت روند بازار ورود کنیم. جهت روند بازار صعودیه، پس ما باید پوزیشن لانگ بگیریم. اما آیا اینجا باید بگیریم؟ خیر، باید همیشه ما بذاریم این نزولش رو انجام بده، بیادیم پایین، بعد که خواست بره بالا اینجا ما پوزیشن بایمون رو بگیریم، یعنی زیر این نقطه، زیر این سطح. عرض کردم این الان تایم فریم نداره. شما فرض کنید 1 دقیقه است، فکر کنید که مثلا یه ساعت دیگه میرسه اینجا. برای همین یه موقع به من نگید که آقا تایم فریم هفتگی مگه میشه اونجا برسه. نه،
خارج از بحث تایم فریم، الان ما داریم صحبت اینو میکنیم که اگر ما فهمیدیم تشخیص دادیم کجای الگو هستیم چه اتفاقی میفته. پس باید ما پوزیشن لاین بگیریم. از اینجا سل نمیگیریم، میذاریم برسه به سطحی که دلمون میخواد و میدونیم که میخواد فاصله بیشتری رو به بالا طی بکنه. پس وقتی که وارد زیر این سطح رو زد، ما پوزیشن لانگمون رو میگیریم و تا حالا مقصدی که حالا اینجا خواهد داشت نگه میداریم. حالا میایم در مورد این که الان باید چی کار بکنیم. خب حالا میایم تایم فریم رو میکشیم وسط. الان ما در تایم فریم هفتگی همچین الگویی ممکن مثلا 2 سال طول بکشه تا این بیاد این پایین. پس الان ما باید چی کار بکنیم؟ بعد تایم فریم رو بیاریم پایین تر، بیایم مثلا توی 1 ساعته. توی 1 ساعته بخوایم ببینیم که این بازار کجا میخواد بره. طبق تحلیلی که در پست قبلی داشتم، ما قرارمون بود که به این سطح برسیم. من کاری ندارم به این که تحلیلی که ما انجام دادیم درسته یا نه. ما یه تحلیلی انجام دادیم، به این نتیجه رسیدیم که به اینجا میرسیم. پس در تایم فریم 1 ساعته اگر در نظر بگیریم که از این نقطه میخواد بازار برسه به این نقطه، پس این نزولیه. پوزیشن سل باید بگیریم. کی باید بگیریم؟ باید ببینیم کجای الگو هستیم. الان کجای الگو هستیم؟ از اینجا شروع کرده ریختن، اینجا شروع کرده ریختن، یه S1 ما اینجا داریم و در حال ریختن برای S2. باید تا این پایین بیاد دیگه. الان بهترین زمان برای شورت کردن. اما آیا اینجا باید شورت کنیم؟ خیر. بعد تایم فریم رو باز بیاریم پایین تر، ببینیم که در این بالا رفتن ما کجای الگو حالا قرار داریم. در این بالا رفتن یعنی از این همه ی حرکت ها در قالب الگو قرار میگیره دیگه. پس از اینجا باید ببینیم که کجای الگو قرار داریم. ببینیم S1 مونه. درست. اینم S2 مونه. این اومده زیر. حالا منتظریم که همچین حرکتی انجام بده. بالای این سطح یه همچین حرکتی اگر دیدیم میتونیم اینجاها وارد پوزیشن شورت یا همون سل بشیم. تا کجا میتونیم نگه داریم؟ تا زمانی که بستگی باز به روحیاتتون بستگی داره که تا کجا میتونیم نگه داریم. اگر میخواید میتونید تا همین خط آبی که من اینجا کشیدم نگه دارید و نگران این نباشید که اگه اینجا اومدید تو سود دوباره برگشت یه مقدار بالا، نگران نباشید، این دوباره میاد پایین. و یه مقدارم از پوزیشنتون دور شد دیگه میتونید پوزیشنتون رو ریسک فری کنید. یعنی از اینجا اگه شما بتونید شورت بگیرید که حالا سطحش زیاد دقیق نیست، بعد ببینیم الگو تا کجا میبره تا اون بالا و تا اینجا میتونیم شورت بگیریم. خب پس تایم فریمی که ما داریم توش معامله میکنیم در اصل به ما میگه که باید پوزیشن بای بگیریم یا پوزیشن سل بگیریم. الان طبق این تحلیلی که ما داشتیم اینجوری بود که گفتیم که در این حرکت ما S1 مون انجام شد. الان منتظر S2 ایم دیگه. یعنی چه جوری میخواد انجام بشه؟ بذارید از این استفاده کنم، جالب. ببینید این بعد یه همچین حرکتی رو انجام بده. این همین. اون تا این بار دیگه انقدر این پایین نمیاد. من این هم از اینجا تا اینجا رو بگیرم. این بار دیگه انقدر پایین نیست. فکر میکنم انقدر بیاد پایین، چون باید بیاد زیر این سطح رو بزن.
وقتی اومده اینقدر پایین، حالا میگیم از اینجا رو اندازه میگیریم تا این بالا، میتونه اینقدر دیگه هم بره بالا. همه این سطح و سطوح تقریبیه، فقط داریم حدس و گمان میزنیم که اینجا تا چه حدی میخواد بازار بالا و پایین کنه. پس شکل ما میشه S1، این میشه S2. وقتی از اینجا شروع کرد اومد بالا، اینجا یه همچین چیزی میزنه واسه ما که میشه S3 و از اینجا و سلام علیکم و رحمت الله تا این پایین دیگه ما طی 3-4 سال آینده بازار نزولی داریم. یه همچین چیزی اتفاق میفته. حالا چون این همین حرکت هایی که الان ما داریم با هم دیگه بررسی میکنیم، این خب از همینجا تا اینجا 4000 پوینته. پس ما بعد این تیکه رو سل بگیریم. دوباره با توجه به این حرکتی که اینجا شده که میام حالا اینجا و این حرکت رو میام اینجا بررسی میکنم. زمانی که حالا زده شد این حرکت رو میام اینجا بررسی میکنیم، میگیم که این الگو چجوری تشکیل شده. نگاه کنید، این S1 ما بوده، این S2 بوده، این هم اومده تا این بالا شروع کرده. پس S1 S2 و S3. وقتی به S3 رسیدیم نگرانی نباشید اینجا وارد پوزیشن بشین یا اینجا وارد بشین یا اینجا باشین، مطمئن باشین میاد بالا. دیگه مطمئن باشید که این میاد بالا. وقتی رسیدید به این بالا، نگاه کنید باز رفتن بالا هم نگاه کنید، یک S2 اومده پایین، بعد اومده تا اینجا، باید برگرده زیر اینو بزنه، S1 رو اینجا انجام داده، S1 رو اینجا انجام داده، S2 رو اینجا انجام داده، اومده زیر فلگ زده رفته بالا. از همینجا دوباره تو دل خودش هم دوباره الگو داره، اینجا اومده پایین زیر اینو زده و شروع کرد رفتن بالا. همچین اتفاقی هم این از اینجا تا اینجا چه اتفاقی افتاده؟ این همینجا اتفاق میافته در آینده اینجا، یعنی همچین حالتی میشه میاد بالا، دوباره همچین حالتی میشه میاد بالا و حالا حدودی و به صورت چشمی داریم ما، فقط به خاطر اینکه بدونیم که بازار میخواد چه اتفاقی واسش بیفته. حالا چون اومدیم اینجا رو بررسی کردیم، میگیم که خب پس از اینجا تا اینجا رو بخوایم اندازه بگیریم، هولوش 4000 تا میشه دیگه، 3800 3000 تا میشه، حدودا 3000 پوینت قرار بریزه، باید تقریبا زیر اینو بزنه. 3000 پوینت میریزه، خب پس ما باید شورت کنیم دیگه. چجوری باید شورت بکنیم؟ میریم تایم فریم پایین‌تر، الگو پیدا میکنیم. الان بهترین الگویی که الان فعلا تشکیل داده شده اینه. حالا بعضی هستن ممکنه بگن که آقا این S1 دیگه، این چرا این در نظر نمیگیری S1؟ چون اون دفعه خدمتتون عرض کردم تو فیلم قبلی، نگاه کنید در S&P اومده این زده اینو، یعنی S ما اینه در از صورت، یعنی اینه، این میشه S1 ما. الان هم S2 ما داره صورت میگیره، یعنی این فلگ ماست و این رفته بالا و این میریزه تا این پایین. چقدر بیاد پایین باز باید ببینیم چه حرکت هایی از خودش نشون میده، یعنی این فرم ریختنش باید ببینیم چه جوری الگو میریزه پایین. بعد به وسیله تقارن ها و اندازه هایی که میاد پایین متوجه میشیم که چقدر اینجا میاد پایین، بعد پوزیشن بایمون رو تا این بالا چه جوری باید بگیریم. خب پس این میشه S1 که ما کل این میشه، نگاه کنید این میشه، این S1 که ماست اینجوری، اینم S2 ماست، بیاد پایین گارانتی دا بالا این برمیگرده.
خب دوباره میتونیم اینجا شورت کنیم، بیاد پایین تا کجا؟ تا این زیر، تا این زیر. وقتی اومد اینجا تکلیف بازار روشن میشه که چی کار میخواد بکنه. حرکت بازار اگه شروع کرد به بالا رفتن و دیدید که من بعید میدونم، البته اصلاح داره ها، ولی من بعید میدونم تا تقریبا زیر اینو بزنه بخواد برگرده. این بازار باید بیاد تا زیر این. حتی اینو نمیتونم خیلی دقیق بگم، ولی اگر در نظر بگیریم که این فلگ تا اینجاها شروع شده، پس میتونه بیاد اینجا اینو بزنه، یه همچین کاری بکنه. باید یعنی بیاد زیر اینو بزنه بعد بره بالا. همین فاصله هولوش 3000 پوینته و ما میتونیم از همینجا با یه شورت کردن با پوزیشن سایز مناسب تا اینجاها رو بگیریم که هولوش 2000 خورده پوینت به راحتی میشه گرفت. اینم پس تشخیص روند به وسیله شاه الگوی تریدینگ. ما در 30 ثانیه میتونیم بگیم که این بازار هم صعودیه هم نزولیه. چرا؟ به خاطر اینکه در تایم فریم روزانه و هفتگی این بازار صعودیه، در تایم فریم یک ساعته این بازار نزولیه. شما باید تشخیص بدین که در چه تایم فریمی میخواین پوزیشن بگیرید و شروع کنید به کار کردن. دومین مسئله‌ای که میخواستم خدمتون بگم، ببینید یه سریا میگن که بازار اخبار و نمیدونم اتفاقایی که در جهان میفته باعث حرکت‌های بازار میشه. این تأثیر داره، نمیگم تأثیر نداره، ولی اینطوری نیست واقعا. من توی فیلم فکر می‌کنم قسمت اول بود یه اشاره کلی کردم. این زمان رو نگاه کنید، این چه تاریخیه. بذاری من اینجا رو نشون بدم. این تاریخ شروع کرونا است. این تاریخ که ژانویه 2020 بود. این حرکت انجام شده بود و ما انتظار داشتیم که بیاد این زیر. کرونا اومد. حرکتی که باید برفرض 6 ماه طول می‌کشید تا این پایین بیاد، در عرض 1 ماه اومد. اما آیا کرونا واقعا 1 ماه بود؟ آیا 2 سال ما در مشکلات اقتصادی فرو نرفتیم؟ آیا دنیا در مشکلات اقتصادی فرو نرفت؟ آیا آمریکا به شهروندانش به خاطر بیکاری و این چیزا سوبسید نمیداد؟ پول نمیداد؟ پس چرا فقط 1 ماه ریخت؟ این بازار چرا 1 ماه ریخت فقط؟ یعنی از اینجا تاریخو بگیریم 5 هفته است، 6 هر کندل این 1 هفته است دیگه. حالا 2 ماه فرض کنید ریخته. 2 ماه ریخته، پس چرا این بازار شروع کرد رشد کردن؟ مگه ما در این زمان که الان این پایین هست دیگه، سال 2020 ما در این زمان در پندمیک بودیم، دوران کرونا بود. چرا این بازار شروع کرد رفته بالا؟ این همون چیزیه که خدمتتون عرض میکنم. الگوها اصلا کاری ندارن که تو دنیا چه اتفاقی میافته، فقط پولو میشناسن. چرا پولو میشناسن؟ زمانی که کرونا اومد، آدمایی اومدن، مخصوصا بروکرایی که توی سرمایه‌گذاری که تو دبی هستن، پوزیشنای بزرگ سلگ شورت گرفتن اینجاها و گفتن خب دیگه ما از اینجا به بعد دیگه شروع میکنیم به سود کردن و این بازار میریزه. پوزیشن های بزرگ شورت کردن، شورت بلاک کردن و اینجا و یه مقداری هم در سود رفتن و اینجاها شورت کردن و دیدن داره میریزه دیگه بازار، ریختن تو بازار. بعد الگوها کورن، اصلا کاری ندارن که پندمیک هست نیست. بازار برگشت، تمام پوزیشن های اینا رو زد. همه اونا هم که همه پوزیشن ها رو میبینن
وقتی میبینن که چه اتفاقی میفته. وظیفه الگو بوده که زیر این خط بیاد. یه مقدارم زیادی اومده به خاطر این پندمیکی که بوده، از خداش هم که بوده یه خود بیشتر بیاد و این یه مقدار سر خورد بیشتر اومد پایین. اینجا بازار برگشت و هنوزم که داره برمیگرده، چون باید برمیگشت، نمیتونست بره پایین، چون ما اول الگو بودیم و بعد میامدیم بالا. الان هم دارم خدمتتون عرض میکنم این بازار صعودی هست، ولی در تایم فریم هفتگی. این فاصله اگر برای شما هیچ عددی نیست، اگر این فاصله برای شما عددی نیست، بله اینجا ما باید بریم صعود کنیم. ولی شما مطمئن باشید که این بازار صعودیه کماکان در تایم فریم بالا، ولی ما یه اصلاح 4000 پوینتی اینجا داریم و این انجام خواهد شد و این در این حرکت و دوباره اصلاح میده و باز که رفت آل تایم های رو زد، این بازار کرش میکنه با کندل اول بسیار شدید و بعدش هم شروع میکنه با اون سایکل هایی که خدمتون گفتم پایین میریزه و باید ما زیر این حرکت اینجا رو بزنیم. ما باید زیر این فاصله رو بزنیم، این خط رو باید بزنیم. اون تا طول میکشه، این باید این حرکتهاش انجام بشه، بعد بریزه و میریزه. این فیلم ضبط شده و میریزه. پس تشخیص روند بازار فقط به وسیله الگو و تایم فریم. باید شما بدونید در چه تایم فریمی دارید معامله میکنید. اون تحلیلی که میکنه به شما میگه که کجای کارید، روند صعودیه، روند نزولیه. ولی هر چقدر تایم فریمتون بالاتر به شما بگه من چیکارم، اون کمک کننده است و باید در جهت اون پوزیشن بگیرید. من فکر میکنم دیگه امروز هم کافی باشه. امیدوارم که جلسه خوبی داشته بوده باشیم و از این جلسه لذت برده باشیم و چیزی به اطلاعاتتون اضافه شده باشه. من مطمئنم که اتفاقات خوبی در این گروه برای شما میفته، در این کانال برای شما میفته. این کانال رو سابسکرایب کنین، به دوستانتونم بگین بیان سابسکرایب کنن و من مطمئنم که اتفاقای خوب با ارزش و علمی براتون اتفاق میفته. روز و روزگارتون خوش. خدا نگهدار.